چجوری هکر بشیم؟ چجوری میتونیم از هک درآمد داشته باشیم؟ تعریف بهتری از هکر شدن این هستش که ما بگیم چجوری کارشناس تست نفوذ سنجی بشیم. چه روش‌های درآمدزایی در حوزه هک و نفوذ وجود داره؟ چه گرایش‌های تخصصی در حوزه هک و نفوذ وجود داره؟ مسیر راه تبدیل شدن به یک هکر قانونمند چی هست و ما چجوری میتونیم این تخصص‌ها رو به دست بیاریم؟ همه این سوالات رو داخل این ویدیو می‌خوایم به صورت مفصل امروز با هم بررسی بکنیم. من محمد نصیری هستم، بنیانگذار انجمن تخصصی فناوری اطلاعات ایران، هکر قانونمند و کارشناس کشف جرایم رایانه‌ای. اگر دوست دارید این دسته از ویدیوها رو هر هفته با هم داشته باشیم، فراموش نکنید که کانال من رو لایک و سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا از جدیدترین ویدیوها باخبر بشید. بریم ببینیم که قرار هست چجوری تبدیل به یک هکر بشیم و نقشه راه تبدیل شدن به یک هکر چی هست. خب قبل از اینکه اصلا ویدیو رو شروع بکنیم شما یه سری نکات رو باید بدونید. اولا مهمه این که چه کسی داره راهنماییتون میکنه. کسی که از این حوزه کسب درآمد کرده، سالها تجربه تست نفوذ و هک داشته، یا کسی که صرفاً یه مدتی برنامه‌نویسی کرده و 4 تا جنگولک بازی تو هک و نفوذ انجام داده و الان داره به شما مشاوره میده. این ویدیو نتیجه تجربیات 20 ساله من در حوزه فناوری اطلاعات و تجربیات بیش از 12 سال تخصص من در حوزه تست نفوذ و هک قانونمند هست و مسیر راهی رو سعی میکنم به شما معرفی کنم که خودم رفتم تست کردم و ازش نتیجه گرفتم. خب اولین مقاله و ویدیوی مربوط به در واقع هکر شدن و مسیر راه هک رو خودم نوشتم و کامل ترین رودمپی بوده که توی این حوزه هست. الان اگر داخل گوگل بنویسید چگونه هکر شوید، توی مقاله خیلی ریز به ریز تعاریفی که در حوزه هک و نفوذ وجود داره، چه اشتباهاتی داخلش وجود داره، چه نکاتی رو باید رعایت کنید رو باید در واقع اونجا مطرح کردم. اگر خیلی دوست دارید ریز بشید تو این قضیه میتونید وارد اون مقاله بشید، چون همون مقاله رو اگر بخوام ویدیو کنم فکر کنم 2 ساعت ویدیو میشه. خب و همچنین اولین ویدیو که در قالب مصاحبه هست رو هم خودمون در مجموعه توسین سو تولید کردیم، انجمن تخصصی فناوری اطلاعات، که اون رو هم میتونید ببینید و دید بهتری پیدا کنید. اما امروز میخوایم خیلی در واقع عمیق‌تر وارد مسیر راه‌های هک و نفوذ بشیم و دقیق‌تر به شما معرفی کنیم که از چه مسیری با چه گرایشی و چه علاقه‌مندی که حالا خودتون متوجه میشید به چی علاقه دارید چجوری میتونید سریع‌تر به نتیجه برسید. خب شماره 2 رو توضیح دادم. این ویدیو تجربیات من هست دوستان، تجربیات من هست که میگم مثلا فلان دوره دلیل این که شما باید برید یاد بگیرید چی هستش. اما نکته شماره 3 نکته خوبی هستش. میگم من قرار هست یک مسیر راه به شما بدم در حوزه هک و نفوذ، مثل حوزه در واقع برنامه نویسی، مثل حوزه شبکه، مثل حوزه مثلا امنیت تدافعی. واقعیت اینه که ما نمیتونیم یک مسیر راه قطعی و مسلم به شما بدیم. چرا؟ چون در واقع مثل یک محصول نیست هک کردن. مثل این نیست بگیم سرور مایکروسافت، سویچ سیسکو، دیتابیس SQL. خب یعنی یک محصول نیست، یه چیز کاملا متنوع هست که یک شرکت پشتش نیست. بنابراین مسیر راه‌ها به نسبت تعداد آدم‌هایی که تو این حوزه کار میکنن متفاوت هستش و متنوع هستش و من مسیر راهی که خودم رفتم رو به همراه توصیه‌ای که میتونم بهتون بگم که بهتر این مسیر رو برید رو انجام میدم. پس چیز قطعی این وسط وجود نداره و میریم جلوتر میگیم حتما باید مطالعه جانبی هم کنار اون دوره‌ها باشه. خب در واقع وقتی راجع به هک و نفوذ صحبت میکنیم معمولا دیدگاه نسبت به هکرها بد هست و اینکه شما در نهایت نمیدونم قرار هست با هک و نفوذ چه کاری انجام بدید. قرار حلال و قانونی و قانونمند برید تست نفوذ انجام بدید و مثلا با یک سری کارا مثل باگ بانتی درآمد کسب کنید، یا اینکه قرار کار خلاف بکنید. اون دیگه به من مربوط نیست و من پیش‌فرض شما رو همه رو هکرهای کلاه سفید و متخصصین تست نفوذ میدونم که البته حالا چون اینجا خودمونی هستید راجع به انواع هکر میتونید تو همون مقاله چگونه هکر شویم توضیح دادم، ولی واقعیت اینه که چیزی به نام هکر کلاه سفید در واقعیت وجود نداره. بهترین حالت هکرها کلاه خاکستری هست. خب من 4 تا گرایش مختلف هک و نفوذ رو داخل این ویدیو به شما معرفی میکنم. از این 4 تا شما هر کدوم رو که دوست داشتید و علاقه‌مند شدید بهش میرید جلو و به عنوان تخصص و گرایش اصلی خودتون در نظر میگیرید. ممکنه شما در چند حوزه مختلف هک و نفوذ ورود بکنید و اصلا مشکلی نداره. من سعی میکنم گرایش ها رو تفکیک شده به شما بگم تا بتونید راحت‌تر برید جلو. از
از طرفی. نکته شماره 6، تبدیل شدن به یک هکر حرفه‌ای، کسی که بتونه از این در واقع هیته درآمد خوب کسب بکنه و بشناسنش و بتونه در واقع حرفه‌ای عمل بکنه، کار بسیار سختی هست، کار بسیار زمانبری هست و انرژی میخواد. اگر دنبال این جنگولک بازید که اینستاگرام چجوری هک کنم، تلگرام چجوری هک کنم، چه میدونم دوست دخترم بهم خیانت کرده میخوام گوشیشو باز کنم، یکی دوست پسرم فلان شده، نامزدم حالا اسمشو بذاریم نامزد، این ویدیو به درد شما نمیخوره. این ویدیو واقعا واسه کسی هستش که میخواد تو این دنیای حرفه‌ای عمل بکنه. از این دسته ویدیوهای سطحی هم کم نداریم. الان شما سرچ بکنید چجوری در 2 دقیقه هکر شویم، براتون ویدیو میاد 2 دقیقه‌ای میتونید هکر بشید. این مخاطب من این دسته از افراد نیستن و مخاطب من افرادی هستن که حرفه‌ای میخوان داخل این قضیه وارد بشن. اون دسته از افراد که اینقدر سطحی میخوان هک و نفوذ رو کار بکنن بهشون میگیم لمر. من بلد نیستم لمر تربیت بکنم. خب نکته شماره 7 که اینجا میخوام بگیم اینه که بچه‌ها همیشه توی دوره‌های هک و نفوذ و در واقع آموزش‌های امنیت هم یک چیز رو تاکید داشتم که استخوان‌بندی کارتون رو درست بکنید. شما وقتی استراکچر، استخوان‌بندی، ستون ساختمون یادگیریتون در حوزه هک و نفوذ درست جلو رفته باشه، تکنولوژی‌ها رو خوب بشناسید، دانش عمیق نسبت بهش داشته باشید، آسیب پذیری‌های جدیدی که تو حوزه امنیت میاد و در واقع تکنیک‌های جدید هک و نفوذ رو راحت‌تر میتونید پیاده سازی بکنید. و هدف ما هم از این ویدیو این هستش که به شما روش قرص و محکم کردن استخوان‌بندی هک و نفوذتون رو در واقع بهتون بگیم. و یک نکته دیگه هم نکته 8 رو فکر می‌کنم باز قبلا گفته باشم، تاکید کرده باشم. هک دنیای واقعی با هک هالیوودی فرق داره. اگر فکر میکنید میایید اینجا میزنید یه بانک رو هک میکنید و کلی پول جابجا میکنید، نه، این خبرا نیست. اینا توهماتی هست که به خورد ما دادن، مخصوصا داخل ایران که اصلا چنین چیزهای تقریبا میتونیم بگیم چنین اتفاقاتی تا حد زیادی محال هست. البته برای افرادی مثل ما دیگه طبیعتا اختلاسگرا خیلی راحت‌تر میتونن کار انجام. ما اینجا راجع به دانش عمیق هک و نفوذ که چجوری میتونید عمق پیدا بکنید و خودتون رو توسعه بدید صحبت میکنیم. و طبیعتا وقتی راجع به هک صحبت میشه، واژه هک یعنی از هر چیزی به روشی غیر از روش استانداردش استفاده کردن. شما هک آسانسور هم دارید که چیه؟ مثلا 20 نفر تو 20 طبقه دکمه توقف رو زدن، شما یه هک بلدید که وقتی دکمه بستن در و طبقه مورد نظرتون رو میگیرید یه راست میرید اون طبقه. پس این تعریف هک میشه توی آسانسور. توی تکنولوژی هم به همین شکل هست. شما تکنولوژی رو خوب میشناسید و میدونید چه جوری به روشی غیر از روش استانداردش میتونید استفاده بکنید و سوء استفاده بکنید. این میشه هک کردن. طبیعتا شما که قرار هست تکنولوژی ها رو هک بکنید، باید تکنولوژی ها رو خوب بشناسید و کسی موفق تر است که تعداد تکنولوژی بیشتری بشناسه و عمق بیشتری به یادگیری تکنولوژیش بده. این تو ذهنتون باشه. نکته شماره 10 رو که خدمتتون میخوام بگم، ما اینجا توی این ویدیو به شما دوره ها رو معرفی میکنیم، دوره های آموزش یادگیری هک و نفوذ. اما فراموش نکنید که چیزی به نام قطعیت در دوره وجود نداره و شما به عنوان هکری که میخواید حرفه بشید قرار نیست وابسته به دوره بمونید. دوره ها فقط همون استخوان‌بندی که گفتم رو برای شما اوکی میکنن. شما باید کتاب بخونید، باید تحقیق بکنید، باید در واقع پژوهش بکنید، باید برید یوتیوب نگاه بکنید، باید برید فرومای تالار گفتمان‌های مخفی و فوق سری اونجاها رو بتونید پیدا بکنید و سوالاتتون رو بپرسید و دانشتون رو ببرید بالا. پس این که الزاما شما با دوره همه چیز رو یاد بگیرید کاملا اشتباه هست. و بعضی جاها میریم میبینیم که برخلاف بعضی از مسیرهای یادگیری که وجود داره، مسیر راه یادگیری هک و نفوذ خطی نیست. خب یعنی یک چیزی نیست که به صورت خطی بتونید برید جلو، از این مسیر A تا Z برو اوکی میشه. نه، مسیرهای موازی داریم که شما تو یک مرحله میتونید چند تا تخصص رو همزمان با هم بخونید و مسیرهای مکمل داریم که شما ابزارها و تکنولوژی‌هایی وجود داره که کنار در واقع یادگیریتون باید اونها رو هم یاد بگیرید، الزاما تو مسیر نیست. اینا رو به شما میگم. خب بس من اینجام که بگم چه چیزایی رو باید یاد بگیرید، این رو بخونید رو اون رو نخونید. نکته بعدی که میخوام بگم و برم جلو اینه که شما حالا این تصویر رو مد نظرتون داشته باشید. من راجع به یه سری تکنولوژی ها صحبت کنم که شما باید راجع به هک و نفوذ بدونید تا ببینید چقدر وسعت داره و شما یه خطش رو، یکی از گرایشاش رو انتخاب میکنید.
من خواستم توی پاورپوینت بیام این مسیر راه ها رو بگم، دیدم انقدر مسیر راه هک و نفوذ گسترده و بزرگ هستش که واقعیت نمیشه توی پاورپوینت آوردش و توی یک نرم افزار دیگه به نام کانسپتورا اومدم مسیر راه رو نوشتم و دوره ها رو اونجا بهتون معرفی میکنم. حالا میریم توی اون نرم افزار میبینید چی هستش. خب بچه‌ها شما وقتی که میخواید تبدیل به یک هکر بشید باید تکنولوژی ها رو یاد بگیرید. حالا ببینیم چه تکنولوژی هایی وجود داره توی دنیا. تکنولوژی هایی که وجود داره، سیستم عامل ها رو داریم یا اپراتینگ سیستم ها، شبکه ها و تجهیزات شبکه رو داریم، از سرویس های شبکه رو داریم، بانک های اطلاعاتی یا دیتابیس ها رو داریم، نرم افزار ها داریم و انسان ها رو داریم که جزئی از تکنولوژی است. تمام این تکنولوژی ها قابل هک شدن هستند. تمام این تکنولوژی ها در رده خودشون قابل هک شدن هستن. شما در بحث سیستم عامل ها سیستم عامل ویندوز رو دارید، ویندوز کلاینت، ویندوز سرور رو دارید. توی سیستم عامل لینوکس های دسکتاپ دارید، لینوکس های سرور رو دارید، لینوکس های متنوعی دارید. اندروید شما هم لینوکس هست، یکی از در واقع مخلفات سیستم عامل لینوکس هست. پس یادگیری سیستم عامل ها اینجا متوجه میشیم که الزامیه. نمیتونم بگم سیستم عامل بلد نیستم بعد برم هکر بشم. خب توی بحث شبکه و ارتباطات، تقریبا وقتی راجع به اینترنت ارتباطات صحبت میکنیم شما تجهیزات یا دیوایس های شبکه دارید، سوئیچ ها رو دارید، روتر ها رو دارید، وای فای های خونگی رو دارید، دستگاه های وایرلس رو دارید، فایروال ها یا دیوارهای آتش رو دارید، سرور ها رو دارید و چیزهای دیگه. من جا نبود ننوشتم اینجا. اوکی، تو همون بحث شبکه ها سرویس های شبکه رو دارید، وی پی ان سرور دارید، وب سرور دارید. الان وارد وب سایت میشید یک وب سرور پشتش هستش که داره به شما پاسخ میده. اکتیو دایرکتوری یا سرویس های دایرکتوری سرویس رو داریم که میان یک پارچه سازی اطلاعات انجام میدن، بانک های اطلاعاتی شبکه‌مون هستن، پروکسی سرور و چیزای دیگه. شما باید بدونید که یک وی پی ان سرور چجوری کار میکنه که حالا بخواید بیاید هکش بکنید و ازش سوء استفاده بکنید. شما باید بدونید که یک اکسس پوینت خانگی، یک دستگاه وایرلس خانگی چجوری کار میکنه و از چه استانداردهایی استفاده میکنه، چه فرکانس‌هایی استفاده میکنه که شما متناسب با اون بیاید هکش بکنید و ازش استفاده کنید. پس می‌بینید که ابعاد مختلفی داره. خب بانک‌های اطلاعاتی رو داریم. الان شما هر اطلاعاتی در نهایت یکی از لذت بخش‌ترین قسمت‌های هک دسترسی پیدا کردن به بانک‌های اطلاعاتی و دیتا هست دیگه. خب بانک‌های اطلاعاتی متنوعی در دنیا وجود داره. اسکیول سرور مایکروسافت هست، مای اسکیول هست، اوراکل دی بی هست، مونگو دی بی هست، اسکیولاایت هست و چیزهای دیگه. طبیعتاً من به عنوان یک هکریف که فرض کنید یه سناریو بیایم براتون بکشیم، من نفوذ کردم به یک سازمانی و تست نفوذ زدم، حالا اینجوری بگیم بهتر هستش، نفوذ کردم به یک سازمانی و تونستم به سرورهای اونا دسترسی پیدا کنم. من قرار هست یک مقدار رو در یک بانک اطلاعاتی جابجا کنم تا مثلا وامی که میخوام بگیرم 100 میلیون بشه 1 میلیارد. خب باید، حالا یه فرض محال بود و نه یاد بگید های نصیری شدنی نیستش. خب انقدر کاغذ بازی میکنن که شما نرسید به این قسمت، ولی شما میدونید که چجوری بانک اطلاعاتی رو باز بکنید، باهاش کار بکنید. دستورات خاص خودش داره، TSQL داره و NoSQL و چیزهای دیگه هستش که بتونید باهاش کار بکنید، تکنولوژی رو خوب بشناسید تا بتونید اون دستکاری مورد نظرتون انجام بدید. همیشه هکر هم قرار نیست آدم تابلویی باشه و متوجه بشن که هک کرده جایی رو. این رو ان شاءالله تو دوره‌های هک و نفوذ یاد میگیرید که یک هکر حرفه‌ای رو کمتر کسی میشناسه و مخفی هستش. حالا اون هکرهای کلاه سیاه رو دارم میگم. ما داریم راجع به کلاه سفیدا صحبت میکنیم که شما میرید قرارداد می‌بندید با این سازمان، شما میاد یک پروژه‌ای که تعریف شده رو انجام میدید. خب ما نرم افزارها رو داریم که جزء جدایی ناپذیری از تکنولوژی‌های امروزی هستن، از اپلیکیشن‌های موبایلتون که روی گوشیتون نصب میشه تا اپلیکیشن‌های ویندوزی، نرم افزارهای ویندوزی، خود وب سرویس‌ها و چیزهای دیگه. اینا جزء این هستن. خودشون زبان‌های برنامه‌نویسی دارن که با اونها نوشته شدن. وقتی شما یک برنامه رو می‌خواید کرک بکنید یا به همین راحتی از کرک استفاده می‌کنید، کرک هم نوعی هک کردن هست. مهندسی معکوس یا ریورس انجینیرینگ یک نرم افزار هست که مثلا شرطی گذاشته که اگر کلید لایسنس شما، کد در واقع اعتبار سنجی شما این بود، اجازه استفاده بده. منی که زبان برنامه‌نویسی میدونم، زبان برنامه‌نویسی اون اپلیکیشن رو هم میدونم، مهندسی معکوسش میکنم، میام در لایه کدها تغییر میدم کد رو، خب، و تبدیلش میکنم که اگر این نبود کد درست است. یعنی من هر چیزی غیر از اون کد رو بزنم به عنوان کد قبول کنه. این میشه یک جور کرک کردن.
شما این دانش رو پس تو نرم افزارها دارید، در واقع زبان‌های برنامه‌نویسی، زبان‌های اسکریپت نویسی و چیزهای دیگه. پس این تکنولوژیایی است که شما ابعادش رو به صورت کلی دارید می‌بینید در فضای اینترنت و برای هر کدوم از این گریدها، سیستم عامل‌ها، شبکه‌ها، نرم افزارها، بانک‌های اطلاعاتی روش‌ها و مسیر راه جداگونه‌ای برای هک و نفوذ وجود داره. در نهایت بچه‌ها، هک و نفوذ الزاماً یک چیز فنی نیست. شما می توانید انسانها رو هک کنید. کلاهبرداری کردن از انسانها نوعی هک و نفوذ هست. یعنی شما جلب اعتماد کردید و ازش سوء استفاده کردید. هک کردن انسانها یا هیومن هکینگ توی علم فناوری اطلاعات بهش میگن مهندسی اجتماعی. هم کتاب‌های خاص خودش داره، هم دوره‌های خاص خودش داره، هم تکنیک‌های خاص خودش داره که با ترکیب شدن با حملات سایبری و تکنولوژی میتونن خیلی مخرب‌تر باشه. پس شما انسان‌ها رو هم میتوانید هک بکنید. این ابعاد کلی تکنولوژی هایی بود که برای هک و نفوذ باید بشناسیم. خب حالا میخوایم بریم سراغ مسیر راه تبدیل شدن به یک هکر. میریم توی نرم افزار کانسپت را. من مسیر راه رو نوشتم، برای هر کدوم از این در واقع طبقه بندی ها مسیر راه جدایی رو گذاشتم و بهتون توضیح میدم که چجوری هر کدوم رو میتونید شروع بکنید. خب ما اومدیم داخل نرم افزار کانسپت را که من تونستم این مسیر راه رو به این زیبایی براتون ترسیم کنم و بیشتر عنوان دوره هاست و با هم مرور کنیم که چی کار میتونیم بکنیم. خب مسیر راه تبدیل شدن به یک اتیکال هکر یا هکر قانونمند. در وهله اول من پیشفرض این رو در نظر میگیرم که شما دانش اولیه کار با کامپیوتر در سطح دوره ICDL و اینها رو دارید. یعنی دیگه نمیخوام خیلی مقدماتی بشم، شما دانش کار کردن با کامپیوتر رو دارید. حالا ما میایم 4 تا طبقه بندی میکنیم هک کردن رو و تکنولوژی در واقع گرایش های مختلف هکی و 4 تا مسیر راه مختلف دارید که بعضی از این مسیر راه ها پیش نیاز مسیر راه های بعدی هستند که توضیح میدیم که چجوری، یعنی خطی نیستن اینها. خب من یک قسمت رو روز کنم به نام جنرال هکینگ یا هکر در واقع عمومی معمولی. نتورک اند OS penetration testing، تست نفوذ شبکه و سیستم عامل رو طبقه بندی کردم. موبایل اپ اند دیوایس penetration testing، مشخصاً تست نفوذ و هک کردن نرم افزارهای موبایل و تجهیزات موبایل. و در نهایت نرم افزارهای وبسایت ها، تست نفوذ وب، گرایش 4 است. خب بیایم با گرایش اول صحبت کنیم که اسمش رو میذاریم جنرال هکینگ. خب جنرال هکینگ چیزی هست که من ازش ورود کردم، یعنی شاید خیلی جاها این رو نبینید و توی مسیرها وجود نشه. چیزی هست، روشی هست که خودم رفتم جلو و بعد من وارد سایر مسیرها شدم. من تکنولوژی های حوزه فناوری اطلاعات، شبکه، زیرساخت، مفاهیم کلی آیتی رو در دوره نتورک پلاس یاد گرفتم. توصیه اکید این است، حتی الان دیگه برای ورود به دنیای طراحی وب و برنامه‌نویسی وب هم میگن دوره نتورک پلاس رو یاد بگیرید. یعنی اینقدر در حوزه فناوری اطلاعات این دوره مهم هست. خب بعدش توصیه من این هستش که نرم افزار VMware Workstation رو باهاش کار بکنید. مجازی سازی هست، یاد میگیرید که چجوری لابراتوارهای شخصی خودتون رو درست بکنید. در حوزه هک و نفوذ و در حوزه‌های دیگه شبکه یکی از چیزهایی که باعث میشه شما خیلی حرفه‌ای باشید اینه که بتونید لابراتوار خودتون درست بکنید و تست هاتون رو داخلش انجام بدید. نرم افزار VMware Workstation هم کاری نداره، اینا چیزای سبکی هستن که ابتدای کار یاد میگیرید. بعد از اون اومدم دوره‌های مایکروسافت رو شروع کردم. ویندوز کلاینت رو با دوره MCSA ویندوز کلاینت یاد گرفتم. خب یعنی خوب سیستم عامل ویندوز مایکروسافت رو یاد گرفتم، از نصب کردنش، سطوح دسترسیش، چه میدونم بیابیش و چیزهای دیگه، درایورها چیه فلان و خیلی دوری هستش که کمک میکنه سیستم عامل ویندوز رو خوب بشناسید. برای اینکه بتونم سرویس های شبکه‌ای که ویندوز سرور ارائه میده رو بشناسم، توصیه میکنم که دوره MCSA ویندوز سرور رو یاد بگیرید. چرا؟ بذارید 2 تا مثال بزنم براتون بچه‌ها. من اگر به یک ویندوز سرور مایکروسافت تونستم نفوذ بکنم و وب سروری داره به نام IIS، باید بدونم IIS چجوری کار میکنه که بیام براش چیکار بکنم، مثلا ریدایرکشن بنویسم، بیام براش چیکار بکنم، بیام براش مثلا
ورکر پروسس طراحی بکنم که بیاد بالا، بیام براش چیکار کنم، اپلیکیشن پول طراحی بکنم، ریز به ریز جزئیاتشو بدونم که لو نرم. دونستن در واقع دانش داشتن در حد MCC مایکروسافت خیلی به شما کمک کنه. ضمن اینکه سرویس های دیگه مثل VPN، مثل چه میدونم سرویس های دیگه مثل ریموت دسکتاپ، اینها رو هم یاد میگیرید. پس به شدت کمک میکنه. بعد از اون حتما بدون شک شما باید سیستم عامل لینوکس رو بلد باشید. لینوکس هسته اصلی هک و نفوذه. الان اصلا نمیتونید بگید من لینوکس بلد نباشم و بخوایم هکر بشیم. که توصیه من این هستش که مقدمات لینوکس رو با دوره لینوکس اسنشیالز شروع بکنید. خود سیستم عامل لینوکس رو با LPK 1 یاد بگیرید، یعنی خود سیستم عامل رو بررسی میکنه ماهیت چیه. تو LPK 2 میای سرویس های شبکه‌اش یاد میگیری. بخوام مثال بزنم، LPK 1 چیزی معادل MCSA ویندوز کلاینت میشه و LPK 2 چیزی معادل MCSA ویندوز سرور میشه برای سیستم عامل لینوکس. شما خب تا اینجا دو تا سیستم عامل، یادتونه تکنولوژی رو صحبت کردم، توی تکنولوژی شناخت تکنولوژی اینجا فهمیدیم. خب سیستم عامل ویندوز رو اینجا یاد گرفتیم، سیستم عامل لینوکس رو اینجا یاد گرفتیم. حالا بریم یه ذره راجع به تجهیزات و زیرساخت‌ها صحبت کنیم، یاد بگیریم دیگه. دوره سیسکو CCNA رو اگر بشناسید، یک شرکتی هستش که کارش تجهیزات زیرساختی شبکه هست. تو مخابرات ما، توی زیرساخت‌های سازمانی ما اکثرا از دستگاه‌های سیسکو استفاده میشه. دونستن نحوه کار با سوئیچ‌ها و راوترهای سیسکو در حد دوره CCNA به شدت توصیه میشه. باز بیام یه سناریو بگیم برای شما. خب من تست و نفوذ زدم به یک روتر یا مسیریاب سیسکو و هکش کردم. خب حالا من باید بتوانم داخل اون مسیریاب یک مسیر بنویسم، یک تغییر بدم که ترافیکی برای من تغییر بکنه. دونستن زیرساخت سیسکو در حد دوره CCNA توصیه میشه. اما این دوره رو من آپشنال امسال گذاشتم جزء هم سرفاستای آموزشی شبکم، هم امنیت و هم الان توی حوزه هک و نفوذ در واقع این رو عنوان میکنم. بچه دونستن و داشتن دانش بانک های اطلاعاتی این روزا برای هم مدیرای شبکه، هم در واقع امنیتکارا یک الزام شده. بانک های اطلاعاتی من توصیه میکنم حتما برای اینکه در حد اینکه بتونید یک کوئری گرفتن، یعنی پرسش و پاسخ از بانک اطلاعاتی، یک کوئری بگیرید از بانک اطلاعاتیتون، پیوستش بکنید و بکاپ بگیرید، برش گردونید، کپیش کنید، یاد بگیرید. و دوره DBA دیتابیس ادمنستریشن هست، دیتابیس دیولپمنت یا برنامه نویسی دیتابیس نیست. این دوره رو توصیه میکنم که یاد بگیرید. به شدت تو موقعیت شغلیتون هم در حال حاضر هم میتونه باعث توصیه بشه. خب من تا اینجا زیرساخت ها رو یاد گرفتم: نتورک پلاس، VMware، MCSA، LPK، لینوکس و سیسکو، تمام با مایکروسافت. خب اکثر دوستایی که تا اینجا میان خدا رو شکر حتما وارد بازار کار میشن. حالا وارد بازار کار چی شدید؟ وارد بازار کار شبکه شدید. خب یعنی عملا شما یک مدیر سیستم حرفه‌ای شبکه هستید، سیستم ادمنستراتور هستید که ابعاد مختلف تکنولوژی رو بلد هستید. خب حالا میخواید گرایش امنیت رو یاد بگیرید. اولین چیزی که شما خوب باید یاد بگیرید اینه که دانش تئوری نسبت به مفاهیم حوزه فناوری اطلاعات و امنیت اطلاعات داشته باشید. اینجاست که معادل دوره نتورک پلاس برای مفاهیم و در واقع کاربردهای امنیتی معرفی میشه. یک دوره هست به نام کامپت یا سکیوریتی پلاس. کانسپت ها رو به شما میگه، مفاهیم رو به شما میگه. بعد از یادگیری سکیوریتی پلاس شما در هر سیستم عاملی می توانید مفاهیم امنیتی رو پیاده سازی بکنید، می توانید درک کنید فایروال ها رو، می توانید درک کنید امنیت روتر ها رو، سویچ ها رو، اکسس پوینت ها رو، حملاتی که تو حوزه امنیت سایبر در واقع انجام میشه و تمام اینها به صورت تئوری در دوره سکیوریتی پلاس معرفی میشه. خب سکیوریتی پلاس رو یاد گرفتید، من مفاهیم امنیت رو هم یاد گرفتم. الان دریچه ورود شما به دنیای هک و نفوذ هست. خب اولین دوره‌ای که همیشه توصیه میکنم، میگم در حوزه هک و نفوذ برید یاد بگیرید، دوره شرکت ایسی کانسیل است به نام CEH Certified Ethical Hacker. این دوره از نظر من دوره بسیار خوبی هست، اما دوره‌ای نیست که به شما دانش عمیق در حوزه هک و نفوذ بده. البته بستگی داره با کی یاد بگیرید.
این دوره‌ای هست که استخوان‌بندی هک و نفوذ شما رو اوکی میکنه. من اسمش رو میذارم تول کیتمونه، جعبه ابزار هک و امنیتمون. یعنی شما داخل دوره ایسی کانسیل با حجم عظیمی از ابزارهای امنیتی آشنا میشید که توی سایر دوره‌های هک و نفوذ که تخصصی تر میشن، هر کدوم از این ابزارها داخل CEH به صورت جزئی معرفی میشن. شما CEH ساختار دورش هم به صورت ماژوله. من سرتیفاید نسخه 6 در واقع CEH هستم، فکر میکنم سال 2008 و اون موقع نزدیک 70 تا ماژول بود و الان خدا رو شکر کمترش کردن و گستردگی رو کم کردن. مهندسی معکوس مثلا خیلی چیزا رو دیگه داخل این دوره نمیارن. خب این از این. پس شما وارد دنیای هک میشید و تبدیل به یک هکر قانونمند میشید با CEH رو کسی بخواند، از نظر من یک Operating System Penetration Tester یا Network Penetration Tester معمولی میشود. یعنی شما در لایه سیستم عامل و شبکه میتوانید ادعا کنید که یک هکر معمولی هستید. اوکی، اگر خوب یاد بگیرید. داخل دوره CEH شما از ابزارهای مختلف استفاده می‌کنید. یکی از سیستم عامل هایی که این روزها به صورت تخصصی برای هک و نفوذ استفاده میشه در حوزه لینوکس، سیستم عاملی هست به نام کالی لینوکس یا به عامش کالی لینوکس. یک دوره تخصصی کالی لینوکس هستش که از شرکت آفنسیو سکیوریتی به نام PWK Penetration Testing with Kali Linux. این دوره رو شما یاد بگیرید، توی همه دوره‌های دیگه‌ای که در واقع در حوزه هک و نفوذ وجود داره کارتون راه میفته. یعنی این 2-3 تا دوره کار را بندازن. 2 تا دوره رو که یاد بگیرید تقریبا تو همه دوره‌های دیگه کارتون راه میفته و با کالی لینوکس میتونید کار. کالی لینوکس هم الان مبتنی بر دبیان هستش. من خانواده قبلیش که اسمش بکترک بود رو باهاش کار میکردیم قدیما و الان تبدیل به کالی لینوکس شد. یک بکترک بیسش سیستم عامل قبلی بود. بکترک بر اساس اوبونتو بود، کالی رو آوردن بر اساس دبیان طراحی کردن تو حوزه لینوکس. خانواده لینوکس رو میگم، ما نمیخوام تخصصی بشه، اصلا فراموش کنید یک جمله رو. خب ما یک در واقع الان نفوذگر معمولی هستیم، جنرال هکر هستیم. میخوام تخصصی تر یاد بگیرم. خب اگر میخواید تخصصی تر یاد بگیرید، حالا یکی از این حوزه ها رو انتخاب میکنید. پس چی شد؟ جنرال هکینگ خودش پایه و اساس 3 تا در واقع مسیر راه دیگه بود. شما مسیر راه جنرال هکینگ رو تا انتها میروید و بعد تصمیم میگیرید که در کدوم حوزه نتورک، OS، موبایل یا وب تو حوزه هک و نفوذش وارد بشید. اوکی؟ خب حالا من فرض رو برای میگیرم که شما بعد از جنرال هکینگ وارد نتورک اند OS پنتریشن تستینگ میخواید بشید، یعنی تست نفوذ وب و ببخشید تست نفوذ شبکه و سیستم عامل. خب یه شرکتی وجود داره به نام شرکت سنس سکیوریتی. این دوره هایی که میده دوره های بسیار حرفه‌ای در حوزه امنیت اطلاعات و امنیت شبکه هست، فقط هک و نفوذ نداره. طیف عظیمی از دوره های آموزشی در حوزه امنیت رو داره، ولی دوره های هک و نفوذش دوره های معروف تری هستن و دانش عمیق تری به شما تو هر حوزه میدن. یکی از خوبیاش اینه، من قدیم مثلا سال 89 90 وقتی میخواستم به کسی مسیر راه بگم که چجوری بیاد هکر بشه، واقعا سخت بود بچه‌ها توضیح دادنش. چرا؟ من اون موقع دوره سنزی وجود نداشت که بیام بگم بر اساس اینا بره جلو. باید تک تک تکنولوژی ها رو لیست میکردم برای اون دوستمون و میگفتم اینو یاد بگیر، اونو یاد بگیر، اینو یاد بگیر تا یه پکیجی بشه و اون دوستمون بتونه تبدیل بشه. ولی الان این روزا منابع آموزشی اینقدر زیاد شدن، سرفصل‌ها تدوین شده براشون و استخوان‌بندی استراکچر دارن برای خودشون، سازمان یافته هستن و من میتونم ارجاعشون بدم بچه‌ها رو به همون دوره ها و سرفصلاشون و نیاز نباشه من بیام این کارو انجام بدم. سنز این کارو انجام داده. منابعش زمان ما خیلی محدود بود، الان منابعش ریخته تو اینترنت و میتونید استفاده کنید. میتونم بگم جزء قوی ترین دوره های آموزشی حوزه امنیت و تست نفوذ هست و افتخار این رو داریم که اولین جایی که در ایران دوره آموزشی سنس سکیوریتی ارائه داد به صورت آنلاین و ویدیویی وبسایت توسینسو بود و بعد از اون همه جا افتاد به این شکل. همونطوری که در حوزه لینوکس، در حوزه مجازی سازی و در حوزه در واقع
این همین سه تا رو بگیم: لینوکس، مجازسازی و هک و نفوذ سردمدار واقعا توسینسو بوده و هست. خب بریم ادامه ماجرا. میریم راجع به نتورک پنتریشن تستینگ. اولین دوره که میگه سنز سک 504 کداش به این شکل سک فلان، سک مثلا سکیوریتی یه کدی هستش. سنز سک 504 رو میگه یاد بگیر، بعد اینجا 1 و 2 و 3 و 4 تا 5 تا گرایش رو همزمان میتونی با هم ببری جلو. یه چیز رو خلاصه کنم بچه‌ها، اگر شما مسیر راه جنرال هکینگز رو، چون من اینجا چیزی که نوشتم فرض رو برای این گرفتم شاید شما جنرال هکینگز رو هم کامل نرفته باشید، اگر جای سنز 504 و سنز 560 دو تا کد آموزشی سنز هستش که من اینجا معادل هاشون هم زدم که چی هستش. CH مثلا خودش معادل سنز سک 560 هست. خب شما اگر دوره PWK و CH رو گذرونده باشید، خب نه نیاز هست سنز 560 رو ببینید، نه نیاز هست سنز 504 رو ببینید که این راجع به ابزارها، تکنیک ها، هک و نفوذ صحبت میکنه که CH هم همین رو صحبت میکنه و انترپرایز. یعنی این دوتا کد دوره معادل، از نظر من معادل دوره CH و معادل دوره PWK هستن. اگر اون دوتا رو گذروندید نیازی نداره اینا رو یاد بگیرید. بنابراین اگر جنرال هکینگز رو کامل اومدید، سنز 504 560 رو بیخیال میشید و ادامه ماجرا رو میبرید جلو. خب در نتورک پنتریشن تستینگ. اوکی، این تو ذهنتون باشه. خب این از این تو ذهنتون باشه. پس این دوتا اگر ببینید جالبه، مثلا من توی موبایل اپ هم بیام سنز 504 رو دارم، خب و بیام توی وب اپ هم بخوام اپلیکیشن های وب هم تست نفوذ بزنم، بازم سنز 504 و 560 رو دارم. پس با نتیجه گیری که از حرفای من میشه، اگر شما جنرال هکینگز رو برید جلو، عملاً نصفی از مسیر راه سایر رودمپ های امنیت و نفوذ رو هم رفتید جلو. خب یه چیز رو هم بگم همینجا، دوره های هک و نفوذ به شدت همپوشانی محتوایی دارن با هم، به شدت همپوشانی محتوایی دارن. یعنی من وقتی راجع به CH صحبت میکنم، خب یا PWK صحبت میکنم یا سنس که 504 یا 560، اینها تو خیلی از سرفصل‌هاشون به خاطر اینکه تکنیک های یکسان هستش یکی هستن. خب بنابراین بعضی اوقات من توصیه میکنم که زیاد، حالا یکی بنده خدایی میگفت CH رو ببینیم بعد بیایم 504 و 560 هم ببینیم، اوکیه، فقط اگر دیدی خیلی مباحث تکراری بود تعجب نکن. این رو خواستم بگم بهتون. خب حالا فرض میکنیم من 500 در واقع CH رو خوندم، میام اینجا، حالا من تخصصام اینجا میتونم متفاوت کنم. من اینجا کد دوره به شما معرفی کردم، شما میتونید کد دوره رو بیخیال بشی، فقط تایتل رو ببری جلو. خب توی بحث نتورک پنتریشن تستینگ، خب بعد از اینکه شما سنز سک حالا 560 اصلا همینجا سنز 504 رو دارید که شما CH رو گذروندید کافی است، میتونید برید حوزه تخصصی هک شبکه‌های وایرلس رو یاد بگیرید. تکنولوژی‌های وایرلس، هک کردنشون، آسیب پذیری الگوریتم‌هاشون، در واقع و چیزهای دیگه. یه کد دوره سنز داره به نام سنز سک 617. اگر جای پیدا کردید منبع بسیار خوبی هست، اما اگر نبود الزامی نداره این فقط باشه. ما دوره‌های دیگه هم داریم، وایفو داریم و حتی آفنسیو سکیوریتی فکر می‌کنم دوره وایرلس هکینگ داشته باشه و چیزهای دیگه. سرفصل‌هاشو برید بردارید و بر اساس اون برید ریسرچ کنید، تحقیق کنید. بعضی وقت فقط یک تایتل ممکنه داشته باشه. برای تست نفوذ پس شبکه وایرلس هم جزء شبکه در واقع تست نفوذ شبکه هستن دیگه. یک چیزی که خیلی خیلی به کارتون میاد و هم پوشانی دوره هم دارید شما دوستان، مبحثی هست به نام اوسینت. اوسینت یکی نه مهمترین قسمت شبکه، در واقع توزیع هک و نفوذ مهمترین قسمت از نظر من. اوسینت که دو تا کد دوره اینجا سنز براش تعریف کرده و این یعنی که خیلی درجه اهمیتی بالایی داره. شما اول کورس 497 و بعد کورس 587 رو به دست میارید. همیشه گفتم بیش از 80% فرایند هک و نفوذ توی فاز شناسایی یا ریکانسنس یا دیتا گدرینگ هست، به دست آوردن اطلاعات. قبلا به صورت شلخته و پراکنده این اتفاق می افتاد و ما مفهومی رو به نام اوسینت نداشتیم در حوزه هک و نفوذ. انقدر این مبحث در واقع حرفه‌ای شد، انقدر در واقع مهم شد که خودش تبدیل به یک مفهومی شد به نام اوسینت. ما شاید 10 سال پیش چیزی به نام اوسینت نداشتیم، 7-8 سال پیش چیزی به نام اوسینت نداشتیم. اوسینت
فرایندها و تکنیک های جمع آوری اطلاعات راجع به هدف نفوذمون هست و خیلی طیف ابزارها، طیف تکنیک های بسیار زیادی داره. پس اینم یکی دیگه از چیزایی هست که در حوزه نتورک اند پنتریشن تستینگ به شما کمک میکنه. خب الان دقت کنید، من در حوزه نتورک پنتریشن تستینگ سنز سک 560 504 سک 497 و 587 رو داشتم. درست شد؟ خب چقدر جالب که من در حوزه وب پنتریشن تستینگ سنز 504 رو دارم، 560 رو دارم، 497 و 587 رو هم دارم. یعنی چی؟ یعنی دقت کنید چند تا از این کد دوره ها اینجا داره تکرار میشه. اینا هم پوشاری دارن. شما در حوزه وب هم نیاز به کسب اطلاعات راجع به تارگت نفوذتون دارید. پس اینا با هم کنار هم قرار میگیره. و یک ابزار دیگه‌ای که بسیار به شما کمک میکنه در حوزه هک و نفوذ و داخل دوره CH احتمالاً باش به صورت مقدماتی کار میکنید، ابزاری هست به نام متاسپلویت. متاسپلویت یک ابزاری هست برای، حالا الان شما نمیدونم مفهوم اکسپلویت رو شاید ندونید، خب ولی به زبان ساده من وقتی میخوام به سیستمی نفوذ کنم و آسیب پذیری وجود داره، از طریق یک حالا تعریفی، یک نرم افزاری به نام چی بگم، تعریفشو بگم، نرم افزار الان کاری بهم گیر میدن، یک ابزاری به نام اکسپلویت این کارو انجام میده. نحوه استفاده کردن از این در واقع اکسپلویت ها داخل نرم افزار، مجموعه نرم افزار، در واقع پکیج متاسپلویت هست و متاسپلویت رو شما در همه جا باید بتونید استفاده کنید. حتی من توی موبایل اپ هم توصیه میکنم که ببینید. اما هم یک کد دوره 580 هست که متاسپلویت رو یاد میده، هم در واقع offensive security کورس داره براش، هم ایلرن سکیوریتی فکر کنم و چند تا در واقع شرکت دیگه هم دارن. همین ببخشید پنتستر آکادمی هم دوره معادل متاسپلویت داره. همه این تایتل ها برای خودشون دوره های غیر از سنز هم دارن. اگر سنزش رو پیدا نکردید معادلش برید دوره دیگه رو یاد بگیرید. دقت کنید 580 توی وب پنتریشن تستینگ هم هست. حالا این مقدار متناسب تر با در واقع متناسب تر با وب شده حملاتش. خب این از این. حالا توی نتورک پنتریشن تستینگ ما این مسیر رو به صورت همزمان و موازی داریم میریم جلو. یک ابزاری هست به نام وایرشارک. بچه‌ها وایرشارک به شدت برای تحلیل ترافیک شبکه ابزار قوی هست و من حتی تو دوره‌های در واقع ناک یا مانیتورینگ شبکه و دوره‌های SOC یا در واقع مرکز عملیات امنیت‌های شبکه هم توصیه می‌کنم از وایرشارک استفاده کنید. وایرشارک و کورس اسمش رو نمیارم چون اصلا کد استاندارد کورسی براش پیدا نکردم. من خودم زمانی که وایرشارک کار میکردیم، حالا اون زمان الان خیلی منابع بیشتر هستش، یک مجموعه بود پروفسور مسور، فکر کنم اگر سرچ بکنید پروفسور مسور رو بتونید پیدا بکنید. اون وایرشارکاش آموزشاش عالی بود، خب و تحلیلات ترافیک قشنگ میداد. توی حالا وی ام ورکستیشن لابراتوارتون طراحی بکنید و وایرشارک در واقع تحلیلش بکنید. حتی من در این حد بگم، من تو دوره آموزشی نتورک پلاس هم برای اینکه دید نسبت به وایرشارک داشته باشید، توی قسمتی اومدم لایه‌های OSI رو با وایرشارک بهتون آموزش دادم. خب این مسیر راه یادگیری چی شد؟ همزمان با 560 اینا رو یاد میگیرید. تموم شد؟ نه بابا، ما تازه بعد از 560 میخوایم یه مقدار عمیق بشیم در حوزه تست نفوذ شبکه. بچه‌ها توی لایه این 1 2 3 4 5 تا 6 تا که یاد گرفتین، اینا تو یک رده هستن، هیچ نیاز به دانش برنامه‌نویسی ندارن. اما شما میخواید هم در حوزه اکسپلویت کردن ویندوز حرفه‌ای بشید، هم در حوزه اکسپلویت کردن لینوکس، هم در حوزه نوشتن اکسپلویت ها. وقتی راجع به نوشتن اکسپلویت صحبت می‌کنیم، یعنی شما باید دانش برنامه‌نویسی، مخصوصا دانش برنامه‌نویسی تا سطح پایین، مثلا زبان‌های، حالا نمیگم اسمش سطح پایین، الان سی پلاس پلاس هم میان شاکی میشن میگن سطح بالاست. وقتی که بعد از سنز سک 560 و همزمان شما یا اینا رو میخونید بسته یا میخواید ادامه بدید. تا اینجا اسمشو میذاریم تخصص. این قسمت میشه فوق تخصص در حوزه تست نفوذ شبکه. شما دیگه باید تو اینجا هم دانش برنامه‌نویسی در یکی از زبان‌های برنامه‌نویسی سی و سی پلاس پلاس یا پایتون رو به صورت حداقل مقدماتی داشته باشید. نمیتونید هیچ دانش برنامه‌نویسی داشته باشید و وارد دوره‌های بالاتر بشید. تأکید میکنم ابزارهای سیسنترنالز بیشتر ابزارهای ویندوزی هست، به شما درک عمیق و
جزئیاتی از سیستم عامل ویندوز رو میگی که فکرشو نمی‌کنید یه همچین اتفاقات داخل ویندوز در واقع قابل رخ دادن باشه. شدیداً تاکید میکنم که سیس اینترنالز رو، ابزارش رو، پکیج ابزارش رو خوب یاد بگیرید. هم کورسش هست، هم در واقع میتونید منوالاشو بخونید. اینا بعضی از جاها گفتم بچه کورس پیدا نمیکنم، تایتل میگم، خودتون باید منوال بخونید، کتاب بخونید، ویدیو پیدا بکنید راجبش. راجب اکسپلویت کردن لینوکس کمتر از اکسپلویت کردن ویندوز منابع داریم. دلیلش هم این هستش که حجم بیشتری از حملات روی ویندوز انجام میشه و اکسپلویت هاش بیشتر هستش. بازار 80-20 اگر خیلی خوب بخوایم، اگر همه رو اونور بگیریم لینوکس، همه رو اینور بگیریم ویندوز، 80-20 که لینوکس الان تو بازار در حوزه حداقل دسکتاپ کمتره. حالا من برنامه‌نویسی یاد گرفتم، این تخصصا هم همزمانش کنارش یاد گرفتم. حالا توی دوره سنسک 608 Advanced Penetration Testing Exploit Writing، توی این دوره مهمترین کلید واژه‌اش اینه که شما یاد میگیرید که چجوری یک اکسپلویت بنویسید. تا کل چیزهایی که تا حالا دیدیم شما از اکسپلویت ها صرفا به عنوان یک یوزر استفاده میکنید، یعنی اکسپلویت آماده رو، اون نرم افزار هک رو دانلود میکردید، با استفاده از این ابزاری مثلا متاسپلویت استفاده میکردید. اما وقتی راجع به 660 صحبت میشه، شما یک اکسپلویت مینویسید بر اساس یک آسیب پذیری که وجود داره و معادل همین دوره 660 من در ادامهش آوردم، ولی اینجا معادلش من اگه این پایین می آوردم فکر میکنم بهتر بود. یه دوره از شرکت آفنسیو سکیوریتی به نام Advanced Windows Exploitation، اون هم دوره خوبی هستش که میتونه برای اکسپلویت کردن ویندوز به شما کمک کنه. این پکیج چی شد؟ پکیج نتورک پنتریشن، یعنی شما با یادگیری این کورس ها و این تخصص ها تبدیل به یک کارشناس تست نفوذسنجی حرفه‌ای در حوزه شبکه خواهید شد. این خودش دنیایی داره بچه‌ها. حالا این رو بگم، الان فکر نکنید همه این دوره ها رو یاد گرفتید. نمیخوام بترسونمتون، دنیای ترسناکی نیست ولی دنیای حجیمیه. شما بعضا تو هر کدوم از این در واقع دوره ها یک سری ابزارها یاد میگیرید که خود اون ابزار به تنهایی میتواند یک دوره آموزشی مجزا باشد. مثلا همینجا من وقتی راجع به وایرشارک صحبت کردم، توی دوره CH قطعا وایرشارک رو یاد میگیرید، توی دوره سنز 560 قطعا وایرشارک دارین، سنز 504 هم قطعا وایرشارک دارین و چیزهای دیگه، یعنی تو همه دوره ها هست ولی خودش یک دنیای بزرگ و مجزایی داره. اوکی؟ یا راجع به اوسینت داخل دوره های در واقع اولیه مثلا CH یا PWK یا حتی 504 دارید، خب اما خیلی کمه. هر کدوم از اینها میتواند خیلی عمیق‌تر وجود داشته باشه. یه نکته هم راجع به سنز ها میخواستم بگم که یکی از چیزهای خوبی که داخل سنز وجود داره اینه که اگر استاندارد برگزار بشه، آخر کورس حتما شما یک چالش در واقع فتح پرچم دارید یا کپچر د فلگ دارید. اگر درست برگزار بشه باید برای شما یک چالش در واقع فتح پرچم آخرش داشته باشه. چالش فتح پرچم اینه که یک سناریوی شبیه سازی شده هک باید براتون وجود داشته باشه که شما سعی کنید با استفاده از دانشی که به دست آوردید اون رو هک کنید. خب این از نتورک پنتریشن تستینگ. پس دیدیم که نه خطیه نه موازیه، به ترتیبی که من میگم میتوانید این رو یاد بگیرید، میتوانید رو و همپوشانی ها رو هم دیدید. میریم سراغ موبایل اپ and device penetration. تو حوزه موبایل penetration testing بیشتر چون ما راجع به بحث هک کردن و کرک کردن مخصوصا تو حوزه اپلیکیشن موبایل صحبت میکنیم، ما توی این کورس اون بچه‌ها راجع به مهندسی معکوس نرم افزار صحبت نمیکنیم توی این ویدیو، چون خودش دنیای مجزای تخصصات متفاوته و چیزی نیست که بگیم صرفا یک دوره یاد بگیر. ولی راجع به موبایل میشه فعلا یک دوره طراحی شده براش. توی بحث موبایل بازم سنز 504، خب شما اگر طبق رودمپ اون اومده باشید بالا، میدونید که شما سنز 560 رو هم معادلش رو گذروندید. باز هم وایرشارک رو تایید میکنم به عنوان تحلیلگر ترافیک. قطعا وقتی قرار هست من یک اپلیکیشن موبایل رو بیام بهش نفوذ بکنم، آسیب پذیری براش پیدا بکنم و کرکش بکنم، خب باید زبان برنامه‌نویسی بلد باشم. حالا زبان C و C++، جاوا یا جاوا اسکریپت اینجا توصیه میشه که حتما بلد باشید. و دوره‌ای که میتونه استخوان‌بندی این کارو براتون اوکی بکنه سنسک 575 که هم برای iOS یعنی در واقع اپلیکیشن های اپل و هم برای اندرویدی ها طراحی شده که شما جفتش رو بتونید در واقع تست نفوذ بهش انجام بدید و تجزیه و تحلیل در واقع امنیتش رو انجام بدید.
این هم از چیز دیدید که چندان در واقع بزرگ نبود مثل شبکه، محدودتر بود، اما دلیل نمیشه که در واقع آسان‌تر باشه. اتفاقا خیلی از چیزها اینجا سخت‌تر میشه، ولی از یه بعدی هم میتونیم بگیم که تست نفوذ به اپلیکیشن ها آسان‌تر هست. چرا؟ چون شما یک اپلیکیشن رو برای اینکه بتونید امنیتش رو تحلیل بکنید نصبش میکنید و شما اون ماهیت رو روی گوشی خودتون دارید که بتونید تحلیلش بکنید. اما وقتی راجع به یک ویندوز سروری که اون سر دنیا هست صحبت میکنیم و میخوایم هکش بکنیم، یا یک دستگاه وایرلس که بهش دسترسی فیزیکی نداریم، کار سخت‌تر هست. این نظر شخصی من است. خب اینم از موبایل اپ و در نهایت وب اپلیکیشن پنتریشن تستینگ یا تست نفوذ وب که فکر میکنم این روزها پولسازترین نوع تست نفوذ باشه. چرا؟ چون الان خیلی از وبسایت ها، خیلی از شرکت و خیلی از سازمان ها وبسایت هاشون در معرض تست نفوذ قرار میدن با عنوانی به نام باگ بانتی. شما باگی آسیب پذیری پیدا بکنی، میری اعلام میکنی اونجا و جایزه میگیری و توی دنیا الان یک فرآیند مرسومی هست باگ بانتی و طبیعتاً دسترسی عمومی بهش راحت‌تره. شما به هر وبسایتی بخواید از طریق اینترنت میتونید دسترسی داشته باشید و بهش تست نفوذ بکنید، یعنی منابع و تارگت هاش خیلی زیاد هست و این لذت بخشش میکنه. خب طبیعتاً 504 560 من CHP WK خوندم، به این دوتا نیاز ندارم. یک نکته ای رو من فراموش کردم بذار بگم. بچه اگر فقط میخواید از ابتدای کار میدونید چی میخواید یاد بگیرید، یعنی یا میخواید موبایل برید یا وب، دوره های آموزشی MCSA ویندوز کلاینت و سرور و دوره LPK 1 LPK 2 و دوره سیسکو رو نیاز نداره یاد بگیرید. پس چی شد؟ اگر فقط موبایل و وب میخواید کار بکنید، سرور مایکروسافت رو نیاز نداره یاد بگیرید، کلاینت مایکروسافت رو نیاز نداره یاد بگیرید، سیسکو نمیخواد یاد بگیرید، دیتابیس یاد بگیرید به درتون میخوره، اما دیگه اون ماهیت‌های شبکه‌ای رو نیازی نداره که یاد بگیرید. این رو گفتم که فردا نید بگید که چرا آی نسیم من میخوام موبایل هک کنم گفتی برو سیسکو بخون، بی ربطه. من همینجا بگم که برای این دوتا فاز میتونید قسمت‌های پیشا، ولی لینوکس اسنشیالز الزامی هست، نتورک پلاس الزامی هست، VMware ورکستیشن الزامی هست، MS SQL سرور الزامی هست، CH و PWK و سکیوریتی پلاس الزامی هست. خب این دوتا رو یاد گرفتیم. متا اسپلویت قبلا توضیح دادیم که بدونید. اوسینت 2 لول در وب اپلیکیشن ها به شدت کاربردی. خب اما وقتی که راجع به وب اپلیکیشن پن تستینگ صحبت میکنیم بچه دنیای خیلی بزرگی داره. چرا؟ چون تکنولوژی های طراحی وب، تکنولوژی های برنامه‌نویسی وب، تکنولوژی های برنامه‌نویسی فرانت اند، تکنولوژی برنامه‌نویسی بک اند، این یکی هست فقط طراحی وب میکنه که برنامه‌نویسی وب میکنه، اینا متنوع و خیلی سریعتر عوض میشن. شما اگر کمی با جاوا اسکریپت یا زبان‌های مبتنی بر جاوا اسکریپت، فریم ورک های مبتنی بر جاوا اسکریپت آشنایی داشته باشید، میدونید که مرتب عوض میشه. ما تا میایم به انگولار جی اس عادت بکنیم ویو جی اس میاد، تا میایم به این جی اس عادت بکنیم اینا چی میاد، بعد میاد میگه نه فلان چیز با پیور جی اس. میبینید چقدر تنوع داره. پس یه مقدار آپ تو دیت تر باید باشید، مخصوصا در حوزه حملات وب. خب سنز سک 560 اصلا تا اینجاشو کاری نداریم، شما تا اینجاشو یاد گرفتید. میایم 1 2 3 4 5 تا تخصص. من البته این رو هم باید بیارم اینجا بذارم، درسته؟ این وایر شارکه هم اینجا باشه منطقی تره، چون توی گریدهای قبلی اومده بودم مرحله قبلی باشه. خب شما وقتی که راجع به وب صحبت میکنیم بچه، شما نمیتونید بگید من وب میخوام هک کنم ولی هیچ دانشی از هک و نفوذ، ببخشید عذرخواهی میکنم، هیچ دانشی نسبت به تکنولوژی وب ندارم. نه، شما باید حداقل مبانی و مفاهیم اولیه استخوان‌بندی وب، HTML، انیمیشن های وب، حالا اینجوری اسمش بذاریم انیمیشن، زیباسازی وب، CSS و برنامه نویسی اسکریپت نویسی وب یا جاوا اسکریپت رو باید بلد باشید. یعنی پیش زمینه ورود به دنیای پنتریشن تستینگ وب دونستن این سه تا پارامتر است. حالا جاوا اسکریپت بیشتر از HTML و CSS، ولی HTML CSS بدونید هم خوب هست، اما جاوا اسکریپت رو باید خوب بدونید. شما باید زبان
SQL بدونید، زبان دیتابیس بدونید. چرا؟ چون 100% وبسایت هایی که تو اینترنت هستن و به صورت داینامیک کار میکنن بانک اطلاعاتی پشتشون هست که شما میخواید به اون نفوذ کنید و باید زبان اون بانک اطلاعاتی رو بدونید که بتونید بهش نفوذ بکنید. دونستن زبان پایتون مخصوصا به صورت ویژه برای وب اپلیکیشن ها کمکتون میکنه. مفهومی داریم به نام OWASP Top 10، یک مجموعی از آسیب پذیری های در واقع شناخته شده هستش، یک مجموعه از تکنولوژی های چطور بگم امنیت وب هستش که کورس آموزشی هم متناسب با اینها طراحی شده. پس اینا اسم نمیذارم براش، اینا کورس نیستن، این 4 تا کورس نیستن و نمیتونم براشون هم کورس معرفی بکنم. اگر کورسی البته بتونم تو کامنت ها بپرسید براتون میگم، ولی تکنولوژی هایی که شما باید یاد بگیرید اینا رو 4 تا که یاد بگیرید تازه میریم مرحله بعد. من میخوام برم تست نفوذش رو یاد بگیرم. اگر تا اینجا برنامه نویس وب باشید خیلی کارتون راحت است. خب خیلی کارتون راحت است. و اگر برنامه نویس وب هستید دیگه اون دورای شبکه هم نمیخواد، نتورک پلاس و اون مفاهیمی که گفتم رو بگید و بیاید بعد از CH و PWK بیاید سمت این. خب حالا 2 تا در واقع طبقه بندی دوره‌ای داریم بچه‌ها. یه سری دوره‌های سنس هست برای وب هکینگ، یه سری دوره‌های offensive security. هر 2 تا دوره‌های قدری هستند. سنز 542 دوره مقدماتی وب اپ پنتریشن تستینگ اند اتیکال هکینگ نرم افزارهای تحت وب هست و سنز 642 تکنولوژی های پیشرفته است. پس این مقدماتی، این پیشرفته. 2 تا کد دوره داره. من وقتی راجع به کد دوره صحبت میکنم نمیخوام راجع به سرفصلش صحبت کنم. اگر سرفصل بخوام باز کنم اینجا فکر کنم 4 ساعت 5 ساعت فقط باید سرفصل بگم. اما این کاری میکنیم. خب شما اگر سنز 542 رو مثلا پیدا نکردید، هرچند میتونید بپرسید توی کامنت ها، من دوره بهتون معرفی بکنم. سنز 542 رو پیدا نمیکنید، کافی سرچ بکنید، برید توی سایت سنسک خب و برید تو قسمت سیلابس سرفصلاشو کامل ببینید، سرفصلاشو برای خودتون یادداشت بکنید. اونایی که بلد هستید که هیچی، اونایی که بلد نیستید رو برید و با استفاده از تحقیق پیدا بکنید ویدیو چیزا. یعنی به این شکل هم میشه یاد گرفت. و دوره وب 100 و وب 300 هم این مقدماتی، این پیشرفت. دقیقاً اسنشیالز ببینید، دقت کنید این اسنشیالز، این در واقع elementary و این پیشرفته‌هاش هستن. این 2 تا خب یک کدوم از این مسیرهاش کافیه برید، جفتشو نیازی نداره. خب یعنی شما یا سنز رو میرید جلو یا وب در واقع آفنسیو سکیوریتی و شما تبدیل به یک کارشناس تست نفوذ سنجی وب خواهید بود. خب این مسیر راه جامع و جذابی هستش که شما با استفاده از اون طبیعتا تبدیل به یک متخصص تست نفوذ سنجی فوق حرفه‌ای خواهید شد. کسی که این دوره ها رو بگذرونه واقعا یک آدم فوق حرفه‌ای خواهد بود. فقط نکته اینجاست که من راجع به هیومن هکینگ صحبت نکردم، مهندس شما صحبت نکردم و اینکه شما باید با ابزارها خوب برید جلو. مثال دارم میگم، شما وقتی که راجع به پنتریشن تستینگ وب دارید صحبت میکنید توی سنز سک 504 شاید در حد چند ساعت راجع به یک ابزاری صحبت بشه به نام برپ سویت. خب برپ سویت خودش میتونه 30-40 ساعت دوره باشه، 30-40 ساعت دوره باشه. اینقدر قدرتمند، یه چیزی مثل وایرشارک تو این زمینه. خب هر کدومش یا مثلا توی بحث شما SQL رو میدونید توی وب اپ پنتریشن تستینگ یا ادوانس اکسپلویتیشن میاد یه قسمتی راجع به حملاتی، هرچند که تو CH هم در حد معرفی یاد داره، یه حملاتی راجع به SQL اینجکشن یا SQL اینجکشن درستش هستش صحبت میشه. خود SQL اینجکشن میتواند یک کتاب کامل باشه. خب پس دیگه بعد از یادگیری اینا خب شما باید دانشتون رو، جزئیاتش رو بیشتر بکنید و عمق بدید به دانشتون. این از در واقع سرفصل‌هایی بود که مسیرهای راهی بودش که من میتونم در حوزه هک و نفوذ بهتون معرفی کنم. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. خیلی ویدیو سنگینی بود و زمان برد تا این تایتل ها رو کنار هم چیدم. این برای اولین بار تو ایران به این شکل طبقه بندی میشه و خدمتتون ارائه میشه. اگر هر مشکلی بودش حتما در صفحه اینستاگرام من ایران سایسک، در یوتیوب من ایران سایسک بپرسید توی کامنت ها و من پاسخ میدم. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.